توی این مسئله صورت سوال از ما میخواد که ارتفاع مرکز حجم این مخروط ناقص رو پیدا کنیم. خب برای اینکه ارتفاع مرکز حجم رو پیدا بکنیم لازمه که اول یک المان بگیریم. المانی میگیریم اینجا به این شکل. این المان ارتفاعش هست DH و قطرش رو لازمه که مشخص بکنیم. خب برای اینکه قطرش رو مشخص بکنیم ما اگر این مخروط رو از روبرو نگاه بکنیم این قسمت بالا R هست، R، قسمت پایین 2R و این ارتفاع رو هم داریم H. خب توی هر قسمتی قطر این در اصل مخروط، مثلا اینجا اگر قطر رو من با D نشون بدم مقدار D می شود R به اضافه یه R کوچولو بذاریم اینجا، این منظورم این R این طرف، R به اضافه این R کوچولو. خب R کوچولو چجوری پیدا میشه؟ توی این مثلث اگر تناسب ببندیم میشه نسبت این Z که هست R به ارتفاع که هست H بزرگ، ارتفاع H بزرگ برابر با نسبت این Z که هست R به ارتفاع که هست، اگر اینجا رو هم H بنامیم میشه H منهای H. خب اون وقت مقدار R رو میشه پیدا کرد. مقدار R میشه R در H منهای H تقسیم بر H بزرگ. پس میتونیم مقدار قطر رو برای مخروط توی هر نقطه به دست بیاریم به این صورت که R به اضافه با R در H منهای H تقسیم بر H بزرگ. خب اگر ازش به مخرج مشترک بگیریم H تقسیم بر H میشه RH به اضافه RH منهای RH میشه 2 تا RH منهای RH کوچولو تقسیم بر H. خب این میشه قطر مخروط توی هر نقطه‌ای بر حسب H. پس DV مقدار DV می شود P D2/4 یعنی مساحت این دایره یا مساحت این المان ضرب در DH. پس میذارم P به جای قطر به جای D یا D بزرگ یا D کوچیک به جای D این مقدار رو جایگذاری میکنم میشه P/4 D2 میشه 2 تا RH منهای RH کوچولو تقسیم بر H بزرگ به توان 2 ضرب در DH. این میشه PR2 ضرب در DH. خب میتونیم ثوابت رو از این رابطه بیاریم بیرون، یعنی P4 رو بگذاریم، این R ها به توان 2 میرسه میاد بیرون میشه R2، این H هم به توان 2 میرسه میاد بیرون میشه H2. توی رابطه چی باقی میمونه؟ توی رابطه یه 2H باقی میمونه منهای H کوچولو به توان 2. خب پس DV رو ما به دست آوردیم به این شکل. خب اول بریم حجم رو حالا حساب بکنیم. حجم میشه چی؟ میشه انتگرال DV که میشه انتگرال P4 R2 به H2 ضرب در 2H منهای H به توان 2 از 0 تا ضرب در DH رو اینجا بایستی میذاشتیم ضرب در DH و H مون هم از 0 شروع میشه تا H بزرگ. پس میذارم از 0 تا H بزرگ. خب میتونیم ثوابت رو از انتگرال بیاریم بیرون، یعنی بذاریم PR2 تقسیم بر 4 تا H2 انتگرال از 0 تا H 2H منهای H DH. خب انتگرال بگیریم از به توان 2. انتگرال بگیریم یا اول به توان برسونیم مساویه با PR2 تقسیم بر 4 تا H2 در انتگرال از 0 تا H 4 تا H2 به توان 2 اول برسونم به اضافه با H2 منهای 4 تا H بزرگ در H کوچک DH. خب حالا میتونیم از این انتگرال بگیریم، میشه PR2 تقسیم بر 4 تا H2 در
خب انتگرال بگیریم میشه 4H2H بر حسب DH دارم انتگرال میگیرم، بر حسب H انتگرال میگیریم H کوچولو به اضافه H3 سوم منهای 4 تا H2 دوم و قراره که از 0 تا H ازش انتگرال بگیریم. خب H رو میتونیم جایگذاری بکنیم داخلش، میشه PR2 تقسیم بر 4 تا H2 در خب H بزرگ رو جایگذاری بکنیم میشه 4 تا H3 H بزرگ رو دارم جای H کوچولو جایگذاری میکنم به اضافه با H3 سوم منهای با 4 تا H3 دوم منهای 4 تا H3 دوم. صفر رو هم اگر جایگذاری بکنید که همه از بین میرن، همه صفر میشه. خب مساوی میشه با PR2 تقسیم بر 4 تا H2 از یه دونه H3 هم فاکتور بگیرم، H3 میاد بیرون پرانتز، توی پرانتز یه 4 داریم به اضافه با یه دونه 1 سوم داریم منهای یه دونه 2 داریم 4 1 سوم و 2 میشه چقدر مقدارش؟ میشه مقدارش 4 به اضافه با 1 سوم منهای با 2 مقدارش میشه 7 سوم. پس ضرب در 7 سوم. این میشه مقدار وی ما یا حجم ما برای این شکل. میتونیم ساده ترش هم بکنیم این رو به این صورت که بیایم این H3 رو با این H2 سادهش بکنیم. مقدارش میشه چی؟ میشه PR2 H7 تقسیم بر 12 مخرج 12 میشه. این میشه مقدار حجم. خب حالا بریم سراغ محاسبه مرکز حجم. برای مرکز حجم می نویسم V H بار برابر با انتگرال H دی V. V ضرب در H بار برابر با انتگرال H دی V. ما H بار رو لازم داریم. خب انتگرال H دی V رو هم قبلا داشتیم، میتونیم جایگذاری بکنیم. دی وی رو اینجا داشتیم، این دی وی هست، به جای دی وی اینجا داشتیم جایگذاری کردیم. خب می نویسم پس H ضرب در پی چهارم R2 H2 پرانتز باز 2H منهای H به توان 2 DH. خب ثوابتش رو از انتگرال بیارم بیرون، می شود پی چهارم رو داریم، R2 به H2 رو داریم، انتگرال خب H رو داریم و این پرانتز انتگرال H در 2H منهای H به توان 2 DH. خب میتونیم انتگرال رو داخلش رو حساب بکنیم، میشه پی چهارم در R2 به H2 در انتگرال پرانتز باز خب به توان 2 برسونیم 2H به توان 2 میشه 4 تا H2 یه H هم پشت سرش داره که ضرب میشه به اضافه با H به توان 2 یعنی H هم پشت سرش داره که ضرب میشه H3 منهای با 2 برابر میشه 4 تا H کوچولو ضرب در H بزرگ ضرب در H کوچولو میشه 4 تا H2 پرانتز بسته DH. پس 4 تا H بزرگ H کوچولو H به توان درست. خیلی حالا بریم این رو ازش انتگرال بگیریم. مساوی میشه با پی چهارم R2 تقسیم بر H2 در انتگرال بگیریم میشه 4 H2 دوم به اضافه با H4 چهارم منهای با 4H H3 سوم. این انتگرال قرار از 0 تا H گرفته بشه. خب H بزرگ رو جایگذاری بکنم توی این عبارت میشه پی چهارم در R2 H2
اچ بزرگ رو جایگذاری بکنیم. این 4 با این 2 ساده میشه 2 میشه 2 تا اچ 4 به اضافه با اچ 4 چهارم منهای با 4 تا اچ 4 سوم. خب H4 رو هم میتونیم از این عبارت بیاریم بیرون. میشه P4 در R2 به H2. یه H4 رو ازش فاکتور بگیریم. توی پرانتز 2 به اضافه 1 چهارم منهای 4 سوم باقی میمونه. 2 به اضافه با 1 چهارم منهای با 4 سوم می شود مقدارش 11/12. پس مقدار این انتگرال شد P4 R2 به H2. H2 هم ساده میشه R2 H2 ضرب در 11/12. خب این انتگرال مساوی چی بود؟ این انتگرال مساوی بود با V ضرب در H بار. پس این انتگرال مساوی هست با H بار ضرب در V چقدر بود؟ V رو قبلا پیداش کردیم. کجا؟ اینجا این V هست. پس V رو من جایگذاری بکنم توی این عبارت. V می شود P R2 H 7 تقسیم بر 12. V R2 H 7 تقسیم بر 12. خیلی خوب. حالا میتونیم بیایم و طرفین رو ساده کنیم تا H بار رو به دست بیاریم. P از این طرف ساده میشه با این P. این 12 از اینجا ساده میشه. این H با این توان اینجا ساده میشه. این R2 هم با این R2 ساده میشه. پس H بار می شود 4 ضرب در 7 میاد توی مخرج میشه 11 28 H بار میشه 11 28 H میشه فاصله مرکز حجم این مخروط از پایین.